السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیه السلام با چنان عمقی توجه اصحاب خود را به شکرگزاری جلب می‌کردند که در این باره حضرت پیر سراج الحق نعمانی بیان می‌کنند که حضرت مسیح موعود علیه السلام در یک موقعیت به ایشان فرمودند که امروز بین شما و میرانبخش سودایی چه دعوایی بود؟ در آنجا شخصی شبیه به مجذوب بود که حضرت پیر سراج الحق با او بحثی کرده بودند. ایشان میگویند که من ترسیدم که خدا میداند حضرت اقدس چه خواهند فرمود. حتما تمام حرفای ما را شنیده‌اند. من با ترس و لرز تمام ماجرا را برای ایشان تعریف کردم. ایشان فرمودند شخص سودایی و مجنون غیر مکلف است، یعنی فردی که قدرت تفکر ندارد و طبق شریعت اعمال نیک و بد برای او نوشته نمی شود و بر گناهانش نیز مؤاخذه‌ای صورت نمی گیرد. سپس فرمودند اینها چنین افرادی هستند که در این حالت هرچه بگویند یا انجام دهند هیچ مؤاخذه‌ای ندارند. وقتی اصلا قدرت تفکر ندارند چگونه مؤاخذه می شوند؟ مؤاخذه از کسی می شود که عقل داشته باشد. آن حضرت فرمودند مردم دنیا چنین افرادی را مجذوب، ولی الله و قطب صاحب خدمت می نامند. این حرفشان اشتباه است. در حقیقت این افراد مجذوب و ولی الله نیستند. این افراد محروم هستند، یعنی از تمام نعمتهای الهی محرومند، چون که از عقل، ذهن، لباس، لذت خوردن و آشامیدن، نعمتها و ثواب داشتن زن و فرزند و پرورش آنها محروم می باشند. از شناخت و معرفت خدای تعالی محرومند. از علوم مربوط به ذات و صفات خدای تعالی بی بهره‌اند. از درک شأن رسول و پیامبر و پیروی و اطاعت از آنان محرومند. از تلاوت قرآن شریف و درک معانی آن، اسرار، معارف و نکات آن محرومند. از شریعت و طریقت بی بهره اند. همچنین از نماز که معراج مؤمنان است و روزه که پاداش آن خود خدای تعالی است و از مناسک حج و زکات و سپس دستیابی به ثواب و درجات آنها محروم می باشند. شما با دیدن چنین افرادی به جای بحث و جدل با آنها باید خدا را شکر کنید که خدای تعالی شما را از نعمتها و فیوزات بهره‌مند ساخته و محروم نکرده است. به شما عقل داده، ذهن عطا کرده، از تلاوت قرآن شریف و علم آن و اسرار، معارف و نکاتش شما را بهره‌مند ساخته است. قدرت تشخیص حلال و حرام در هر چیزی را به شما داده است. توفیق شناخت پیامبران را عنایت فرموده و علم به ذات و صفات خود را به شما عطا کرده است. بنابراین همانطور که آن حضرت بر عدم بحث و جدل با افراد غیر مکلف و در عوض
داشتن رفتار نیک با آنان تاکید فرمودند، در عین حال شکرگزاری بر نعمتهای اعطایی خدای تعالی را نیز آموزش دادند. این که ما باید با دیدن چنین افرادی شکر خدای تعالی را به جای بیاوریم که خدای تعالی همه این نعمتها را به ما عطا فرموده است. به همین ترتیب حضرت ملک محمد حسن محمد میگویند که حضرت مسیح موعود برای نماز صبح تشریف آوردند. پس از نماز آن حضرت خادمان را مخاطب قرار داده و فرمودند دیشب صدای سارنگی و تنبور از کجا می آمد و ساز و آواز در کجا برپا بود؟ در همین نزدیکی و همسایگی بود؟ شخصی عرض کرد که حضرت آقای میرزا نظام الدین رقاصه ای را دعوت کرده بود. او از این قبیل کارها میکرد و وعده داده بود که شبی 20 روپیه به او بپردازد. قرار بود 20 روپیه به او داده شود و تمام شب در خانه آقای میرزا نظام الدین رقص و پایکوبی برپا بود. حضرت مسیح موعود علیه السلام آهی عمیق کشیده و فرمودند الله، او چقدر نمک شناس است. منظورشان آن رقاصه بود. آن حضرت فرمودند که او چقدر نمک شناس است که در قبال 20 روپیه تمام شب را به رقص و آواز خواندن سپری کرد و بیدار ماند. اما ما نمیتوانیم برای خالق و مالک حقیقی خود که ما را از نعمتهای بیشماری بهره‌مند ساخته است 1 یا 2 ساعت بیدار بمانیم. و ایشان این جملات را 2-3 بار تکرار فرمودند. آن حضرت حتی با دیدن عمل این زنان خیابانی نیز توجهشان به سوی ادای حق خدای تعالی معطوف شد و با دردی عمیق بیان فرمودند که این افراد برای چند روپیه خواب خود را فدا می کنند، در حالی که ما حتی شکر نعمتهای بیشمار خدای تعالی را به جا نمی آوریم و به نوافل و نمازهایش توجه نمی کنیم و نمی توانیم صبح بیدار شویم. بلکه بسیاری از افراد هستند که در ادای نمازهای فرض نیز تنبلی می کنند و بیدار شدن برای نماز صبح برایشان بسیار دشوار است. پس هر احمدی باید در این زمینه خود را مورد ارزیابی قرار دهد که تا چه حد حق شکرگزاری خدای تعالی را ادا می کنیم. حضرت شیخ محمد اسماعیل سردابی وضعیت شکرگزاری حضرت مسیح موعود علیه السلام در هنگام غذا خوردن را چنین بیان می کنند که عادت ایشان بر این بود که هنگام صرف غذا سبحان الله و الحمدلله می گفتند و چنان غذا می خوردند که گویی در جستجوی چیزی هستند، یعنی در این زمان نیز با هر لقمه نعمتهای خدای تعالی را به یاد آورده و شکرگزاری می کردند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در این باره فرمودند که ما حضرت مسیح موعود علیه السلام را نیز دیده ایم. روش ایشان چنین بود که وقتی نان می‌خوردند تیکه کوچکی از نان را جدا کرده و در دهان می‌گذاشتند و تا زمانی که دندانها می‌توانستند آن را بجوند به خوبی آن را می‌جویدند. عادت ایشان برداشتن لقمه بزرگ نبود، بلکه همیشه لقمه کوچک برمی‌داشتند و در حالی که لقمه اول را برای مدتی طولانی می‌جویدند تیکه دیگری را از نان را برداشته و در دست خود خرد می‌کردند و همزمان پیوسته می‌فرمودند سبحان الله سبحان الله. پس از مدتی تکه‌ای از آن را به خورش آغشته و در دهان می‌گذاشتند. حضرت سید زین العابدین ولی الله شاه رضی الله عنه بیان می‌کنند که من به دلیل سن کم و همچنین به این دلیل که حضرت اقدس علیه السلام پدرم حضرت دکتر سید عبدالستار شاه رضی الله عنه را در خانه خود به عنوان مهمان اسکان می‌دادند، ما در آن خانه دقیقا مانند اعضای یک خانواده زندگی می‌کردیم. ما بدون هیچ تعارفی به داخل و خارج رفت و آمد می‌کردیم و در همان خانه در خانه آن حضرت می‌خوابیدیم. ایشان می‌گویند که به خوبی به یاد دارم که به محض شیوع طاعون در منطقه آن شهر آن حضرت نه تنها دستور به نظافت خانه خود می‌دادند بلکه برای نظافت خوابگاه نیز تمهیداتی می‌اندیشیدند و به همه دوستان نیز همین گونه دستور می‌دادند که در خانه‌های خود به وسیله گوگرد، آتش، فنل و مغل و غیره. مغل صمغ یک درخت است که برای بخور دادن استفاده می‌شود، برای از بین بردن و نابودی میکروب‌ها اقدام کنند.
ایشان یعنی حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمودند استفاده از اسباب نیز به جا آوردن شکر نعمت خدای تعالی است. این هم نعمت خدای تعالی است و باید شکر آن را به جا آورد که او چیزهایی آفریده است که پادزهر این بیماری هاست تا در این وباها آن آلودگی و کثیفی که در محیط ایجاد می شود یا زهری که پخش می گردد را پاکسازی کند. آن حضرت می فرمودند ما باید بدین طریق نیز شکر نعمت خدای تعالی را به جا بیاوریم و این کار مترادف با اطاعت از فرمان اوست و ترک اسباب برخلاف شریعت الهی است. به عبارتی عدم استفاده از اسباب نیز برخلاف شریعت است. جایگاه توکل پس از آن است، یعنی پس از به کارگیری اسباب نباید تنها بر همانها تکیه کرد، بلکه معرفت حقیقی این است که در پس اسباب دست خدای تعالی دیده شود. باید این گونه اندیشید که این کاری که من انجام میدهم با استفاده از چیزهایی است که خدای تعالی آفریده است و خدای تعالی از این طریق اسباب خیر و بهبودی را برای ما فراهم می‌آورد. پس شکر او را به جا بیاورید. اگر انسان این گونه بیاندیشد در هر لحظه شکرگزار خدای تعالی خواهد بود. حضرت محمد ابراهیم بیان می‌کنند که یک بار وقتی حضرت مسیح موعود علیه السلام در سال 1904 میلادی برای پرونده کرمدین در گرداسپور تشریف داشتند، این عاجز نیز به مدت 1 ماه در گرداسپور در خدمت آن حضرت بودند. یک روز دوستی از اهالی ملتان خرمای تازه و رسیده ای آورد. دوست دیگری گفت که طبع خرما گرم است. آن فرد که خرما آورده بود گفت هر قدر که میخواهید از این خرما بخورید، ولی روی آن کمی پیاز بخورید. هیچ مشکلی پیش نخواهد آمد. اینم از روش‌های درمانی گذشتگان در زمانهای قدیم بود که اگر چیز گرمی خوردید روی آن پیاز بخورید تا اثرش از بین رود. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند خدای تعالی اسباب بسیار خوبی فراهم کرده است که برای هر چیزی مصلحی نیز وجود دارد، یعنی برای در امان ماندن از عوارض آن چیز دیگری نیز وجود دارد که آن را اصلاح می‌کند. فرمودند انبه هر قدر می‌خواهید بخورید. بیماران دیابتی میگویند نباید انبه خورد چون بسیار شیرین است، اما روی آن کمی میوه جامبو بخورید. جامبو برای بیماری دیابتی نیز درمان است و با خوردن آن هیچ مشکلی پیش نخواهد آمد. موز هم مضراتی دارد و هم فوایدی. هر قدر میخواهید موز بخورید و روی آن کمی برنج خام بجوید، همش هضم خواهد شد. سپس آن حضرت سخنانی ایراد فرمودند که خدای تعالی چه تدابیر عالی روحانی و جسمانی بر انسان فراهم کرده است که انسان از ادای شکر آنها نیز عاجز است. حضرت مسیح موعود علیه السلام به هنگام نگارش کتاب خود تذکرة الشهادتین ضمن ابراز شکرگزاری به خاطر شفا یافتن از بیماری می نگارند. وقتی نوشتن این کتاب را آغاز کردم قصدم این بود که پیش از 16 اکتبر 1903 که باید برای پرونده کیفری که از سوی یکی از مخالفان علیه من در گرداسپور تشکیل شده است به آنجا بروم، تألیف این رساله را به پایان برسانم و آن را با خود ببرم. اما از قضا به درد شدیدی کلیه مبتلا شدم. با خود فکر کردم که این کار ناتمام میماند. تنها 2-3 روز باقی است. اگر به همین صورت به درد کلیه که بیماری مهلکی است مبتلا بمانم، این تألیف به انجام نخواهد رسید. آنگاه خدای تعالی مرا به سوی دعا متوجه ساخت. هنگام شب در حالی که نزدیک به 3 ساعت از 12 شب گذشته بود، به اهل خانه‌ام گفتم که اکنون من دعا میکنم و شما آمین بگویید. همه اهل خانه را جمع کردم. پس من در همان حالت پردرد با تصور جناب صاحبزاده مولوی عبداللطیف دعا کردم که خداوندا من میخواستم این کتاب را برای این مرحوم بنویسم. ایشان در ادامه میفرماید همین که این دعا را کردم بلا فاصله حالت خواب آلودگی به من دست داد و به من الهام شد سلام قولا من رب الرحیم، یعنی سلامتی و عافیت است. این کلام خدای رحیم است. پس سوگند به آن ذاتی که جانم در دست اوست.
هنوز ساعت 6 صبح نشده بود که کاملا تندرست شدم و در همان روز نزدیک به نیمی از کتاب را نوشتم. فالحمدلله علی ذلک. یکی از جنبه های درخشان سیره حضرت مسیح موعود علیه السلام این است که در طبع ایشان بنده نوازی و قدردانی به حدی بود که برای خدمات و امور ظاهرا کوچک نیز تشکر می‌فرمودند. حضرت مولوی عبدالکریم بیان می‌کنند که در آن هفته، یعنی هفته‌ای که ایشان این ماجرا را بیان می‌کردند، عجیب ترین و جالب ترین اتفاقی که رخ داد و به ایمانهای من قوت فراوانی بخشید رسیدن نامه‌ای برای حضرت اقدس بود. در آن نامه با شواهد متقن و به تفصیل نوشته شده بود که در منطقه جلال آباد کابل آرامگاه یوزاسف پیامبر وجود دارد و در آنجا مشهور است که 2000 سال پیش این پیامبر از شام به آنجا آمده بود و از سوی دولت کابل نیز املاکی به این آرامگاه اختصاص یافته است. اینجا مجال تفصیل بیشتر نیست. حضرت مولوی عبدالکریم می نویسند که حضرت اقدس از این نامه بسیار خوشحال شدند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در اوج این خوشحالی فرمودند خدا گواه و داناست که اگر کسی میلیون ها روپیه برایم می آورد هرگز آنقدر خوشحال نمی شدم که این نامه برای شادمان کرد. حضرت مولوی عبدالکریم می گویند برادران، آیا این گونه خوشحالی برای یک امر دینی نشانه ای از جانب خدا بودن ایشان نیست؟ امروز چه کسی است که برای اعلای کلمه خدا اینچنین شادمان شود؟ به خدای تعالی سوگند یاد می کنم که در آن لحظه با مشاهده و درک میزان خوشحالی حضرت اقدس در اعماق دلم سخت شرمنده می شدم که هرچند من نیز خوشحالم و اعضا هم شادی می کنند که برای درهم شکستن باطل راه دیگری گشوده شده و اکنون نقشه کامل مسیر حرکت مسیح موعود علیه السلام به دست آمده است. اما خوشحالی حضرت مسیح موعود علیه السلام با هیچ کس دیگر قابل قیاس نبود یا قابل مقایسه نبود. هنگام تألیف کتاب براهین ابدیه، حضرت مسیح موعود علیه السلام نام حامیان مالی آن را در این کتاب ثبت فرمودند و ضمن ادای تشکر مردم را به دعای خیر برای آنان ترغیب نمودند. در این فهرست دعا نام کسانی نیز به چشم می‌خورد که 5 روپیه، 2 روپیه و حتی 2 آنه کمک کرده بودند. 2 آنه خیلی مبلغ بسیار بسیار ناچیزیه. آن حضرت می‌فرماید چگونه می‌توان شکر آن خدای عالم را به جا آورد که ابتدا به این ناچیز صرفاً به فضل و لطف و عنایت غیبی خویش توفیق تألیف و تصنیف این کتاب را عطا فرمود و سپس برای چاپ، انتشار و ترویج این اثر در راستای حمایت از اسلام بزرگان، اکابر، امیران و سایر برادران مؤمنان و مسلمانان را مشتاق، راغب و متوجه ساخت. پس در این مقام تشکر از تمامی این آقایان یاری رسان نیز از واجبات است که با توجهات کریمانه آنان اهداف دینی هم از ضایع شدن در امان ماند و زحماتم از هدر رفتن نجات یافت. من چنان مرهون کمک های این عزیزان هستم که کلماتی برای ادای شکرشان نمی‌یابم. به ویژه وقتی مشاهده می‌کنم که برخی از آقایان در حمایت از این کار خیر گام‌های فراتری برداشته‌اند و برخی برای کمک‌های بیشتر نیز وعده‌هایی داده‌اند. این سپاسگزاری و حق شناسی من مضاعف می‌گردد. سپس آن حضرت نام حامیانی را که کمک کرده بودند نیز ثبت فرمودند و اظهار داشتند من نام‌های مبارک تمام آن مردان با همت و اولوالعزمی را که در خرید و کمک به چاپ این کتاب لطف و عنایتی فرمودند به همراه مبالغ اهدایی آنان زینت بخش این نوشته کرده‌ام. و بدین ترتیب آن حضرت نام همه را نوشتند و فرمودند و همین گونه در آینده نیز تا پایان چاپ کتاب این روش ادامه خواهد یافت، یعنی من نامها را خواهم نوشت تا زمانی که نقش فایده رسانی و فیض بخشی از این کتاب بر صفحه روزگار باقی است. یعنی تا زمانی که مردم از این کتاب فیض میبرند این نامها ثبت خواهند ماند تا مردم برای آنها
دعا کنم. زیرا آن حضرت فرمودند تا زمانی که این کتاب باقی است، هر فیض گیرنده‌ای که از این کتاب بهره مند و اوقاتش خوش می‌گردد، من و یاری دهندگانم را با دعای خیر یاد کند. یعنی هر کسی که از آن بهره مند می‌شود، برای من و یاری دهندگانم دعا کند. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام کتابی تألیف فرمودند که نام آن را منن الرحمن گذاشتند و در آن ثابت فرمودند که زبان عربی ام الالسنه یعنی مادر تمام زبان هاست. و در این راستا ضمن تشکر از دوستانی که در استخراج برخی از منابع به ایشان کمک کردند می‌فرمایند ما در اینجا نمی‌توانیم از آن دسته از دوستان خود که در این کار برای اثبات اشتراک زبانها به ما کمک کرده‌اند تشکر نکنیم. با کمال خوشحالی و مسرت ابراز می‌داریم که دوستان مخلص ما برای اثبات اشتراک زبانها چنان جانفشانی کرده‌اند که یقینا تا زمانی که این دنیا آباد است در صفحه روزگار به یادگار خواهد ماند. این مردان خدا با شجاعت تمام اوقات گرانبهای خود را در اختیار ما قرار دادند و شبانه روز با تلاش فراوان و ارق ریزی این کار عظیم الشأن را به انجام رساندند. من می‌دانم که آنان در پیشگاه خدای تعالی ثواب بسیار بزرگی خواهند یافت، زیرا در جنگی شرکت کردند که به زودی در آن طبل پیروزی از سوی اسلام نواخته خواهد شد. پس هر یک از آنان مستحق دریافت نشان الهی است. من نمیتوانم این حالت را بیان کنم که چگونه در هر نشست برای یافتن ریشه های مشترک در اعماق صدها فرسنگ پیش می رفتند و سپس چگونه با موفقیت بازگشته و کلمه مشترکی را به عنوان هدیه پیشکش می کردند، تا جایی که به همین شکل زبانهای دنیا نزد ما گردآوری شد. من هرگز فراموش نخواهم کرد که در این کار عظیم الشأنی دوستان مخلص ما چنان کمکی کردند که کلماتی برای بیان وسعت و اندازه آن در اختیار ندارم و دعا می کنم که خدای تعالی این زحمات آنان را بپذیرد و آنان را برای خود قبول بفرماید و همواره از زندگی پلید دور و محفوظ بدارد و انس و شوق خود را به آنان عطا بفرماید و با آنان همراه باشد. آمین ثم آمین. سپس آن حضرت نام کسانی را که کمک کرده بودند نیز نوشتند که در میان آنها ابتدا نام حضرت حکیم مولوی نورالدین و سپس حضرت مولوی عبدالکریم و همچنین بسیاری دیگر از صحابه را ذکر فرمودند. آن حضرت می‌فرمایند خدای تعالی بهتر می‌داند که تلاش‌های چه کسی در این کار بیشتر است و او زحمت هیچ مخلصی را ضایع نخواهد کرد. اما تا جایی که علم و مشاهدات ما به ما نشان می‌دهد این است که بیشترین تلاش‌ها از آن برادرم حکیم مولوی نورالدین و برادرم مولوی عبدالکریم است که برای کردن تمام دلبستگی‌ها چندین ماه است برای این کار نزد من حضور دارند و حضرت مولوی نورالدین نه تنها به همین میزان همدردی نشان دادند بلکه برای این کار کتاب‌های بسیار عالی انگلیسی را با هزینه شخصی خود خریداری کرده و سفارش دادند و برای همین منظور مجموعه ارزشمندی از کتاب‌ها را گردآوری کردند. جزاهم الله خیرا والله لا یضیع اجر المحسنین. یعنی خدای تعالی به آنها پاداش نیکو عطا بفرماید و خدای تعالی اجر نیکوکاران را ضایع نمی کند. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام با ذکر خیر حضرت میا منظور محمد رضی الله عنه می فرماید به عنوان شکرگزاری از احسان خدای تعالی ذکر این نکته از واجبات است که در کار مهم نگارش و تألیفاتم به فضل خدای تعالی فرد مخلص عالی و ارزشمندی به من عطا شده است. یعنی عزیزم میا منظور محمد کاتب که بسیار خوشخط است که نه برای دنیا بلکه صرفاً به خاطر محبت به دین کار میکند و با هجرت از وطن خیش در همین مکان یعنی قادیان اقامت گزیده است و این عنایت بزرگ خدای تعالی است که مطابق میل من چون این فرد مخلص و پرشوری برایم فراهم شده است که در هر وقت از روز یا شب
خدمت کتابت را به او میسپارم و او با کمال جانفشانی و برای کسب خشنودی خدای تعالی این خدمت را انجام میدهد. به همین دلیل است که در زمان این جنگ روحانی از جانب من از طریق رساله هایی که دشمنان را شکست میدهد پی در پی به سوی مخالفان شلیک می شود و در حقیقت فراهم کردن چنین اسباب تایید کننده ای نیست یکی از نشانه های خدای تعالی است. از هر سو که نگریسته شود تمام اسباب نیک برایم فراهم شده است و در نگارش به من چنان قدرتی عطا شده است که گویی من نمی نویسم بلکه فرشتگان می نویسند، هرچند در ظاهر با دست من می نوشته می شود. آن حضرت هیچ فرصتی را برای تشکر از اصحاب خود، حتی کسانی که اندک کاری انجام داده بودند، از دست نمی دادند. آن حضرت هیچگاه تمام زحمات را به خود نسبت نمی دادند، بلکه پیوسته اصحاب خود را تحسین می فرمودند که آنها به من کمک کردند و این کارها برایم آسان شد. حضرت شیخ یعقوب علی عرفانی رضی الله عنه تعریف می کنند که آن حضرت همواره قدردان کارهای کوچک خادمان بودند و از آنها دلجویی می فرمودند. بیش از زحمتی که کشیده بودند به آنها دستمزد می دادند. در روزهایی که قرار بود کتاب یا رساله‌ای به فوریت و ضرورت چاپ و منتشر شود و کار در شبها نیز ادامه می‌یافت، برای کارکنان چاپخانه که در این امر به ایشان کمک می‌کردند با توجهی خاص شیر و سایر خوراکی‌ها را فراهم می‌نمودند و بیش از معمول دستمزد می‌پرداختند و علاوه بر این نسبت به عملکردشان نه تنها ابراز خرسندی بلکه تشکر می‌فرمودند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌نویسند که در دل پیامبران بسیار شکرگزار است. در برابر یک مسئله بسیار ناچیز نیز عمیقاً احساس لطف و احسان می‌کنند. ایشان می‌فرمایند که من دیدم که وقتی کتاب‌های حضرت مسیح موعود علیه السلام شبانه روز چاپ می‌شد، با وجود اینکه خودشان چندین شب اصلا نمی‌خوابیدند، اما وقتی کسی در دل شب پروف یعنی نمونه چاپی می آورد، با صدا زدن او خودشان برگرفتنش بلند می شدند و می رفتند و همزمان می فرمودند جزاک الله احسن الجزا. او چقدر به زحمت افتاده است، این افراد چقدر زحمت می کشند، خدای تعالی به آنان جزای خیر بدهد. در حالی که آن حضرت خودشان تمام شب بیدار می بودند. آن حضرت مسلمان می فرمایند که من بارها آن حضرت را در حال کار کردن می دیدم و می خوابیدم. بارها ایشان را در حال کار کردن می دیدم و می خوابیدم و هر وقت بیدار می شدم ایشان را یعنی حضرت مسیح موعود علیه السلام را در حال کار کردن می دیدم تا اینکه صبح می شد. دیگران هرچند برای خدا کار می کردند اما آن حضرت علیه السلام زحمت آنها را احساس می کردند. دیگران هرچند برای خدا کار می کردند اما آن حضرت علیه السلام زحمت آنها را احساس می کردند. چرا؟ به این دلیل که پیامبران در دل خود قدرشناسی و احسان لطف بسیاری دارند. سپس حضرت میرزا بشیر احمد ماجرایی را بیان می کنند که جناب حافظ نبی بخش ساکن فیض الله چک نقل کرده است که یک بار حضرت مسیح موعود علیه السلام برای گردش به باغ خود تشریف بردند. در آن زمان در دست مبارک آن حضرت یک عصای بید بود. برای چیدن میوه از یک درخت آن عصا را پرتاب کردند اما آن عصا در همان درخت گیر کرد. از دور پرتاب کردند و در همانجا آن عصا گیر کرد و به گونه‌ای گیر کرد که پایین نمی آمد و نمی افتاد. اصحاب هرچند تلاش کردند عصا را پایین بیاورند اما موفق نشدند. جناب آقای نبی بخش میگوید که من عرض کردم حضرت من از درخت بالا میروم و آن را پایین میآورم و فوراً بالا رفتم و عصای مبارک را پایین آوردم. حضرت آنقدر خوشحال و متعجب شدند که بارها با کلماتی محبت آمیز میفرمودند آقای نبی بخش شما واقعا شاهکار کردید که از درخت بالا رفتید و فوراً عصا را پایین آوردید. چگونه از درخت بالا رفتید و چطور بالا رفتن از این درخت را یاد گرفتید؟ این عصا متعلق به زمان پدرم بود که گویا امروز شما آن را دوباره به من دادید. حضرت در راه نیز بارها می‌فرمودند که آقای نبی بخش با بالا رفتن از درخت و پایین آوردن عصا شاهکار کرده است.
همچنین از عادات حضرت این بود که چه فرد کوچک او باشد چه بزرگ، هیچ کس را با کلمه تو خطاب نمی کردند. با اینکه من کودک خردسالی بودم، حضرت هرگز مرا با کلمه تو خطاب نمی کردند. حضرت میرزا بشیر احمد می نویسند که جناب دکتر میر محمد اسماعیل برایم تعریف کرد که وقتی کسی برای آن حضرت هدیه‌ای می آورد، آن حضرت بسیار قدردانی می کردند و در خانه نیز درباره اخلاص او صحبت می فرمودند و ابراز می داشتند که فلان شخص این چیز را فرستاده است. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه درباره اینکه آن حضرت چگونه از هدایای بسیار کوچک نیز قدردانی می‌فرمودند بیان می‌کنند که همسر دکتر خلیفه رشیدالدین مرحوم در نوشته خود بیان کرده است: یک بار جناب دکتر 3 ماه مرخصی گرفتند و از آگره به کادیان آمدند. در آگره شیرینی از نوع بالوشاهی به نام خرمه وجود دارد که بسیار خوشمزه است و در اندازه‌های بزرگ تهیه می‌شود. آن حضرت نیز آن نوع شیرینی را دوست داشتند. هر وقت جناب دکتر می آمدند حتما برای آن حضرت این نوع شیرینی را می آوردند. یک روز وقتی ایشان آمد، حضرت مسیح موعود علیه السلام از صبح آن روز چیزی میل نفرموده بودند. همسر جناب دکتر می گوید که من وقت عصر به خانه آمدم و آن حضرت بسیار خوشحال شدند و از من احوال سفر را جویا شدند. حضرت ام المؤمنین گفتند که غذا آماده است، اما آن حضرت فرمودند میلی به غذا خوردن ندارم. سپس حضرت ام المؤمنین گفتند که مراد خاتون یعنی همین خانم راوی از آگره برای شما خرمه آورده است. آن حضرت ابتدا بسیار خوشحال شدند و سپس فرمودند من این شیرینی را دوست دارم، بیاورید تا بخورم. وقتی شیرینی ها را جلویشان گذاشتند بسیار تعریف کردند و فرمودند به این زیادی. سپس آن حضرت مقداری از آنها را میل فرمودند و گفتند بقیه را نگه دارید. مقداری را خوردن و بقیه را بعدا میخوریم. پیش از این درباره غذا خوردن آن حضرت بیان شده است که چگونه مقدار بسیار کمی میل میفرمودند و در حین خوردن نیز دعا میکردند. به هر حال او میگوید از اینکه آن حضرت در قبال یک هدیه به این کوچکی اینقدر تمجید کردند چنان خوشحال شدم که در وصف نمیگنجد. وقتی این موضوع را به جناب دکتر گفتم، ایشان نیز بسیار خوشحال شدند و تا مدت‌ها رو به آسمان کرده و سبحان الله سبحان الله میگفتند. جناب دکتر نیز انسان بسیار مخلصی بودند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه بیان می‌فرمایند که هنگامی که در گرداسپور از سوی مولوی کرمدین اهل دین علیه حضرت مسیح موعود علیه السلام اقامه دعوا شده بود، در آن مقطع تنگنای مالی وجود داشت. هزینه‌ها افزایش یافته بود. در آن زمان تحت فرمان خدای تعالی از برخی افراد درخواست کمک مالی شد و از جمله کسانی که این درخواست از آنها صورت گرفت آقای دکتر خلیفه رشیدالدین نیز بود. در آن موقعیت ایشان هرچی در خانه داشتند را جمع آوری کرده و همه را فرستادند و نوشتند که در آینده نیز هر در آمدی که داشته باشم را برای شما خواهم فرستاد. بنابراین هرچی از حقوق و طبابت خود به دست می آوردند آن را به خدمت حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرستادند. دوستی که در آن روزها مهمان ایشان بود تعریف کرد که من به ایشان گفتم شما همه چیز را به آنجا میفرستید و چیزی برای خودتان نگه نمیدارید. ایشان در پاسخ گفتند بله، اکنون شرایط همین را میطلبد. در آن زمان حضرت مسیح موعود علیه السلام نامه‌ای به ایشان نوشتند که من خودم آن را خواندم. آقای دکتر فرمودند که اکنون دقیقاً زمانی است که باید به مسیح موعود خدمت کرد. به هر حال در آن زمان حضرت مسیح موعود علیه السلام نامه‌ای به ایشان نوشتند و حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند که من خودم آن نامه را خواندم و در آن ایشان نوشته بودند شما نهایت فداکاری را انجام داده اید. حضرت مسیح موعود علیه السلام به آقای دکتر خلیفه رشیدالدین می‌نویسند که شما نهایت فداکاری را به جا آورده اید. اکنون دیگر نیازی نیست که اعانه‌ای بپردازید. ایشان اینقدر فداکاری زیادی می‌کردند در حالی که حضرت مسیح موعود علیه السلام در جایی می‌فرماید بلکه ایشان همواره همین را توصیه می‌فرمودند که به طور مرتب باید اعانه بپردازید و فرمودند که کسی که 3 ماه اعانه ندهد نمی‌تواند در جماعت بماند. پس حضرت مسلم موعود می‌فرماید این نامه شاید هنوزم در خانه مرحوم آقای خلیفه موجود باشد. ایشان پس از آن نیز اعانه می‌دادند و باید هم می‌دادند. این گونه نبود که پس از نوشته شدن یک نامه ایشان پرداخت اعانه را متوقف کنند. ایشان بازم اعانه می‌دادند.
حضرت مسلم موعود می‌فرمایند که ایشان باید اعانه می‌دادند، زیرا ابتدا به عنوان یک فریضه آن را ادا می‌کردند و پس از آن به عنوان شکرگزاری اعانه می‌دادند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در کتابی که تحت وحی خدای تعالی نوشتند ما را از وصیت مستثنا قرار دادند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند در رساله الوصیت که نوشتند ما یعنی فرزندان خود را مستثنا قرار دادند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرماید که همیشه در دلم نوعی دغدغه وجود داشت که ما از یک فرصت فداکاری محروم شدیم، اما بعداً به یادم آمد که پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم آنقدر عبادت می‌کردند که حضرت عایشه رضی الله عنها می‌فرمایند که پاهای ایشان متورم می‌شد. با دیدن این وضع حضرت عایشه رضی الله عنها عرض کردند وقتی خدا تمام گناهان شما را بخشیده است پس چرا اینقدر خود را به زحمت می‌اندازید؟ آن حضرت فرمودند افلا اکون عبدا شکورا، یعنی آیا من بنده شکرگزار نباشم؟ با رسیدن به چنین مقامی حضرت مسلم موعود می‌فرماید که با رسیدن به چنین مقامی اگرچه به عنوان فرض و واجب نباشد اما به عنوان شکرگزاری باید عمل کرد. حتی اگه فرض هم نباشد باید به عنوان شکرگزاری عمل کرد. این فکر به ذهنم خطور کرد که اگرچه ما از پرداخت اعانه وصیت مستثنا شده ایم اما باید شکر آن را به جا بیاوریم. بنابراین پس از آن من روشی را در پیش گرفتم که اعانه من از اعانه اعضای موسی بسیار بیشتر باشد. سپس به یاد آوردم که الهامی نیز دریافت کردم. چند روز پس از وفات حضرت مسیح موعود علیه السلام به من الهام شد اعملوا آل داود شکرا، چرا که خدای تعالی حضرت مسیح موعود علیه السلام را داود قرار داده است، چنانکه می‌فرماید یا داود عامل الناس رفقا و حسنا، یعنی ای داود با مردم با نرمی و نیکی رفتار کن. به عبارت دیگر خدای تعالی سختی را از دوش برخی افراد برمی‌دارد، اما وظیفه آنهاست که به عنوان شکرگزاری نیز عمل کنند. شاید این الهام برای رفع همه این دغدغه من بوده باشد. پس حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند که از آن پس من اعانه بسیاری پرداخت کردم. در اینجا باید این را هم عرض کنم که سوالی به دست من نیز رسیده است. افراد این سوال را مطرح می‌کنند که شاید تمام افراد خانواده حضرت مسیح موعود علیه السلام یا خلفا هیچ اعانه‌ای پرداخت نمی‌کنند و معاف هستند. پس باید روشن باشد که این استثناء فقط برای 5 فرزند آن حضرت بود، نه برای همسران پسرانشان، نه برای شوهران دخترانشان و نه برای فرزندان آنها. هر کس از آنان که وصیت کنند به هر حال باید اعانه وصیت را بپردازند و درست مانند سایر موصیان هم باید اعانه بپردازند و هم سهمی از دارایی خود را بدهند. به هر حال این را نیز روشن کنم که حضرت مسیح موعود علیه السلام زمین مقبره بهشتی در قادیان را نیز اهدا فرموده بودند. شاید این هم یکی از دلایل باشد و قطعا دلایل بسیار دیگری نیز در پیشگاه خدای تعالی وجود داشته که به موجب آنها خدای تعالی 5 فرزند ایشان را از پرداخت اعانه وصیت معاف نمود و اجازه تدفین در مقبره بهشتی را به آنها عطا فرمود. اما این عزیزان فداکاری‌های بسیار زیادی کردند. حضرت ام المؤمنین و همچنین فرزندان ایشان در سراسر تاریخ فداکاری‌های بیشماری از خود نشان دادند. به هر حال همانطور که حضرت مسلم موعود فرمودند ایشان برای اهداف جماعت بیشتر از یک موصی فداکاری مالی انجام دادند. به همین ترتیب سایر فرزندان حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز چنین کرده‌اند و این نیز روشن باشد که هیچ خلیفه‌ای پس از حضرت مسلم موعود از این امر مستثنا نیست، بلکه همه آنها وصیت کرده‌اند و اعانه وصیت خود را می‌پردازند و به همین ترتیب در سایر تحریکات مالی که خلفا به راه می‌اندازند همگی شرکت جسته و به فراخور استطاعت خود مشارکت چشمگیری داشتند. هیچ استثنایی وجود ندارد، نه برای هیچ خلیفه‌ای و نه برای هیچ یک از افراد خانواده حضرت مسیح موعود علیه السلام. این استثناء فقط مختص به همان 5 فرزند حضرت مسیح موعود علیه السلام بود. من این توضیح را به این دلیل بیان می‌کنم که از جایی سوالی به دست من رسیده بود. حضرت میرزا بشیر احمد تعریف می‌کنند که حضرت جناب منشی عبدالعزیز اوجلوی به صورت مکتوب برایم نقل کردند که هنگامی که آقای مولوی محمد حسین بطالوی در گرداسپور علیه حضرت مسیح موعود علیه السلام شکایت کیفری کرده بود و
ایشان در منزل آقای خان علی محمد باج نشسته در خانه متصل به مسجد حجامه اقامت داشتند. این جانب و آقایان جمال الدین، امام الدین و خیرالدین ساکن سیکوان همراه ایشان بودیم. سایر دوستان در جای دیگری اقامت داشتند. یک روز آن حضرت دچار ناراحتی گوارشی شدند. آن حضرت معمولا از مشکل روده رنج می بردند و به همین دلیل مقرراً برای قضای حاجت تشریف می بردند. ایشان به من فرمودند که بخوابیم و گفتند من بیدار می شوم، شما بیدار نشوید. هر بار که ایشان برای رفع حاجت برمیخواستند این جانب، همان موقع بلند می شدم و آفتابه آب را برداشته و همراه ایشان می رفتم. تمام شب روال به همین شکل بود. هر بار ایشان می فرمودند شما بخوابید. هنگام صبح ایشان در حالی که در میان جمع نشسته بودند فرمودند بین حواریون مسیح و دوستان ما تفاوت آشکاری وجود دارد. زمانی که برای مسیح موقعیت سختی پیش می آید و او حواریونش را بیدار می کند و می گوید بیدار بمانید و دعا کنید، اما آنها می خوابند و او بارها آنها را بیدار می کند اما بازم می خوابند. اما وضعیت حواریون مسیح محمدی این گونه است که ما بارها به دوستان خود تاکید می کنیم که بخوابید اما آنها بازم بیدار می مانند. سپس آن حضرت با بردن نام این جانب فرمودند من نمیدانم آقای عبدالعزیز تمام شب را اصلا خوابیده است یا نه. و برخاستن من فوراً با هوشیاری برمیخواست و با وجود اینکه بارها تاکید کردم که بخواب بازم بیدار میشد. حضرت میرزا بشیر احمد در این باره اظهار نظر کرده‌اند که این سخن حضرت مسیح ناصری راست است و قطعاً راست است که درخت از میوه‌اش شناخته می‌شود. بنابراین هر شخص غیر متعصبی باید بپذیرد که میوه شیرینی که همنشینی با حضرت مسیح موعود علیه السلام به بار آورد، همنشینی با حضرت مسیح ناصری هرگز نتوانست به بار آورد. نفسهای قدسی حضرت مسیح موعود علیه السلام چنان جماعت هزاران و صد هزار نفری را پدید آورد که فدا کردن جان خود برای ایشان را بالاترین افتخار می‌دانستند و بلکه تا به امروز نیز چنین می‌دانند و در برابر کوچکترین ناراحتی آن حضرت آماده بودند و هستند که تمام آسایش و راحتی خود را فدا کنند. اما حضرت مسیح ناصری نتوانستند حتی یک گروه کوچیک 12 نفره را حفظ کنند و یکی از آنها با گرفتن 30 روپیه ایشان را لو داد و به حکومت خبر داد. حضرت عنایت الله تعریف می‌کنند وقتی برای اولین بار به قادیان آمدم یک شیشه عطر با خود آوردم. بیاده سفر کرده بودم. شب را در بطاله موندم. ایشان میگوید که وقتی شیشه را نگاه کردم دیدم به جز یک قطره بقیه آن را ریخته و هدر رفته بود. بسیار ناراحت شدم. هنگام نماز مغرب وقتی حضرت مسیح موعود علیه السلام به پشت بام مسجد مبارک تشریف آوردند با ایشان مصافحه کردم، یعنی دست دادم و وقتی شروع به مشت و مال دادن پاهایشان کردم عرض کردم یک شیشه عطر آورده بودم اما در راه ریخته شد. همان شیشه را با همان یک قطره به خدمت آن حضرت تقدیم کردم. فرمودند تو ثواب کامل یک شیشه را یافتی و فرمودند جزاک الله. حضرت محمد اسماعیل بیان می‌کنند من حدوداً 20 ساله بودم که قرار بود در گرداسپور حکم پرونده کرمدین جهلمی اهل روستای بین از توابع جهلم یا شاید از امروزه چکوال هست اعلام شود. به هر حال یک روز قبل از روستای خود به آنجا رسیدم. در آنجا حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز در عمارتی اقامت داشتند. فصل گرما بود و حضرت مسیح موعود علیه السلام در اتاقی نشسته بودند و در آنجا پدرم جناب جمال الدین، جناب محمد سیکوانی و جناب چودری عبدالعزیز نیز حضور داشتند. من رفتم و شروع به باز زدن حضرت مسیح موعود علیه السلام کردم. ایشان به من نگاه کردند و با اشاره به پدرم جناب جمال الدین لبخندی زدند و فرمودند میا اسماعیل هم آمد و از ثواب سهم می‌برد. ایشان میگویند وقتی خوشحالی حضرت مسیح موعود علیه السلام از یک خدمت کوچک و ناچیز را به یاد می‌آورم هنوزم غرق در شادی و سرور می‌شوم. حضرت میا صدرالدین بیان می‌کنند ایشان شال پشمی بر تن داشتند که آن را بر دوش می‌انداختند و بیرون تشریف می‌آوردند. یک بار جناب چودری بوله به من گفت که یک بار من همراه حضرت اقدس علیه السلام به بطاله رفتم. ایشان اسبی داشتند. مدتی خودشان سوار بودند و سپس مرا سوار کردند. یعنی ابتدا خودشان سوار شدند و سپس او را سوار کردند
و مدتی هم اسب را بدون سوار هدایت کردند تا اسب نیز استراحت کند. به همین ترتیب پدر چراغ خدمتگزار مدرسه احمدیه به من گفت که یک بار حضرت مسیح موعود علیه السلام مرا به سمت چاه به جای کشمیری بردند تا در آنجا غسل کنم. در راه یک پیسه به من دادند تا شیرینی ربری بخرم. تا اینجا او داشت داستان وقایع خودش را تعریف میکرد، اما اصل ماجرای شکرگزاری از اینجا شروع می شود. او میگوید ایشان پولی به من دادند تا شیرینی بخرم. وقتی آن را آوردم، آن حضرت آنها را 2 قسمت کردند و خواستند 1 قسمت را به من بدهند. من از گرفتن آن امتناع کردم. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند چگونه من به تنهایی اینها را بخورم؟ پول از من بود که سفارش دادم و از زحمت از تو بود که آن را آوردی. تو زحمت کشیدی، بنابراین نیمی از شیرینی ها را به من دادند. اینم شیوه‌ای از قدردانی از کار دیگران است. از هر فرد کوچک و بزرگی که به هر شکلی کاری برای ایشان انجام میداد قدردانی می‌فرمودند. جناب شیر محمد نیز بیان می‌کنند که در پرونده کرمدین هنگامی که حضرت مسیح موعود علیه السلام برای جلسه دادگاه به جهلم تشریف بردند، دوستانم در باطاله برنامه چای تدارک دیده بودند و ما را دعوت کردند. همه ما دوستان به همراه حضرت مسیح موعود علیه السلام بودیم و جناب مولوی عبداللطیف شهیدی حضور داشتند. آنگاه حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند چه کسی این چای را تدارک دیده است؟ چون دوستان ایشان یعنی جناب شیر محمد به چای دعوت کرده بودند. پس او میگوید این جانب عرض کردم حضرت اینها خادمان شما هستند و آنها کسانی بودند که در خانه‌های زنان انگلیسی یعنی همسران افسران به عنوان آشپز کار می‌کردند. اینا آشپز همان زنانی هستند که همه جا ندا سر می‌دهند که حضرت مسیح خدا و پسر خداست. این خدمتگزارانی که اکنون اینجا هستند به کسانی خدمت می‌کنند یا کارمند کسانی هستند که مسیح ناصری را پسر خدا می‌دانند. پس این افراد چنین کسانی هستند. به هر حال حضرت مسیح موعود علیه السلام این سخن را شنیدند و ابراز خرسندی نمودند و سپس از آنان تشکر نیز کردند. از آن افرادی که برنامه چای را تدارک دیده بودند، چه مسیحی بودند یا غیر مسلمان یا هر یک از دوستان ایشان، و فقط در آنجا تشکر نکردند، بلکه ایشان می‌نویسند که حضرت مسیح موعود علیه السلام بعدا در روزنامه نیز با انتشار اعلامی از آنها سپاسگزاری کردند که این افراد در آنجا به من خدمت کردند. پس ایشان اینقدر به آنها اهمیت دادند که تنها به زبان تشکر نکردند، بلکه آن را به طور عمومی نیز اعلام کردند. خدای تعالی به ما نیز توفیق عطا بفرماید تا معیارهای والای شکرگزاری را در پیش گیریم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر